Hello les amis, امید که خوب خوش جور و تیار باشید. J'espère que vous allez tous bien et que vous profitez bien de votre vie. درس جدید, le nouveau cours, le superlatif. Le superlatif برای گفتن برتریت چیزها استفاده میشه نسبت به یک جمعی, یا بسیار بالا بودنش یا بسیار پایین بودنی یک چیزی استفاده میشه. ساختاری سوپرلاتیف با استفاده از ارتیکلی le یا la یا les است. le برای masculin, la féminin, les pluriel جمع, plus به علاوه کلماتی plus یا moins به علاوه plus, de یا de یا یک گروهی, یک جمعی از چیزی, از کسی. در چند تا مثال اینا رو میبینیم تا بهتر بفهمیم, از خاطری که فقط توضیح گرامری دادن ممکنه زیاد روشن نباشه. داخل مثال ها بهتر میفهمید. مثال اول, Bernard est le plus grand de la famille. Bernard est le plus grand de la famille. یعنی Bernard کلانترین است داخل فامیل. Bernard est le plus grand. یعنی Bernard هست کلانترین, le plus grand یعنی کلانترین, de la famille. De la famille. یعنی در خانواده Bernard کلانترین است. یک مثال دیگه, Marc est le moins grand de la famille. یعنی Marc کوچکترین است یا از نظر کلانی پایین ترین است. Marc est le moins grand de la famille. یعنی از نظر کلانی Marc از همه کده پایین است. Et le moins grand de la famille. یک مثال دیگه, Cette actrice est la plus belle des stars. Cette actrice est la plus belle des stars. یعنی ای بازیگر, ای هنرپیشه, est la plus belle des stars. یعنی زیباترین ستاره ها است. La plus belle یعنی زیباترین, des stars یعنی ستاره ها. star یعنی ستاره, star انگلیش است. star, des stars یعنی ستاره ها. Cette actrice est la plus belle des stars. یعنی ای هنرپیشه, ای بازیگر زیباترینی از مابین ستاره ها, ای زیباترین است. یک مثال دیگه, L'autre est la moins belle des stars. L'autre est la moins belle des stars. یعنی و اونو دیگه, l'autre یعنی اونو یکی, est la moins belle یعنی از نظر زیبایی پایین ترین است. La moins belle. La moins یعنی کمترین, belle. La moins belle یعنی از نظر زیبایی کمترین است. Voilà. یک مثال دیگه, Les voisins du premier étage sont les plus vieux de l'immeuble. Les voisins du premier étage sont les plus vieux de l'immeuble. یعنی همسایه های طبقه اول, les voisins du premier étage, همسایه های طبقه اول, sont les plus vieux. پیرترین هستن, vieux یعنی پیر. Les plus یعنی les plus vieux یعنی پیرترین های ساختمان هستند. de l'immeuble یعنی در این ساختمان همسایه های طبقه اول بالای سن ترین ها هستند. vieux یعنی پیر. Ceux du deuxième sont les moins vieux. Ceux du deuxième sont les moins vieux. Ceux یعنی به جایی که همسایه ها رو دوباره تکرار کنید, اینجا از کلمه ceux استفاده شده. Ceux du deuxième یعنی کسایی که در طبقه دوم هستن. ceux du deuxième اینجا دوباره دیگه ایتاژ نگفته. deuxième وقتی میگی منظور همون ایتاژ است. ایتاژ طبقه. ceux du deuxième یعنی اونایی که مالی طبقه دوم هستن, sont les moins vieux یعنی از نظر پیری کمترین هستن, یعنی جوانترین ها هستن به نوعی. sont les moins vieux یعنی از نظر پیری کمترین هستن. بیشتر وقتا داخل گفتار و داخل نوشتار هم حتی از کلمه سه جای خالی که
یا کی بسیار زیاد استفاده میشه. سه جای خالی، کی یا که. مثلا داخل دو تا مثال با هم میبینیم c'est Caroline qui est la plus vieille. C'est Caroline qui est la plus vieille. یعنی کارولین است که از همه کده پیرتر است. C'est Caroline qui est la plus vieille. یعنی کارولین است. C'est Caroline یعنی کارولین است. Qui est که هست la plus vieille یعنی پیرترین. C'est Caroline qui est la plus vieille. vieille هم امور هم میدانین از خاطر کارولین فیمینه است. اینجی ادجکتیفی vieille استفاده شده. برای مرد vieux و برای زن vieille. C'est Caroline qui est la plus vieille. یک مثال دیگه c'est le chanteur que j'écoute le plus. C'est le chanteur que j'écoute le plus. یعنی خواننده‌ای هست. C'est le chanteur خواننده‌ای است que j'écoute le plus کی گوش میدم بیشترین. یعنی این خواننده است که بیشترین گوش بیشتر گوش میدم. خلاصه c'est le chanteur que j'écoute le plus یعنی خواننده‌ای است که بیشترین گوش دادنم دمزی صرف میشه. c'est le chanteur que j'écoute le plus. voilà. اینجی پلوس امور هم که دیدین اسش تلفظ میشه از خاطر که آخر جمله است. c'est le chanteur que j'écoute le plus. یک نکته بسیار مهم در رابطه با درس قبلی و زدزی درس در مابین کمپاراتیف و سوپرلاتیف. داخل کمپاراتیف اگر از واژه میور یعنی بهتر، اگر از واژه میور استفاده کردین میور را بدون ارتیکل استفاده میکنیم. ولی برای سوپرلاتیف چیزی که سوپرلاتیف یعنی برای برتریت یا بالا بودن یا پایین بودن چیزا استفاده میشه با ارتیکل همیشه استفاده میشه. یعنی همیشه لو، لا یا ل همیشه با کلمه میور استفاده میشه. نه تنها کلمه میور، دیگه کلمه ها همچنان، ولی اینجا به عنوان مثال از کلمه میور استفاده کردیم. میور یعنی بهتر گفتیم. داخل چند تا مثال با هم میبینیم. مثال اول le français de Ramazan est bon. Le français de Ramazan est bon یعنی فرانسوی رمضان خوب است. mais celui de Hussein est meilleur. mais اما از حسین بهتر است. در اینجی امور هم که دیدین کلمه meilleur بدون ارتیکل استفاده شده. یعنی لا، لو، ل چیزا نداره. اینجی به عنوان کمپاراتیف استفاده شده و برای مقایسه دو چیز است. فرانسوی رمضان خوب است اما از حسین بهتر است. برای مقایسه فرانسوی از این دو نفر. Le français de Ramazan est bon mais celui de Hussein est meilleur. یک مثال دیگه La tarte est meilleure que la glace. La tarte est meilleure que la glace. La tarte یعنی کیکای میوه‌ای est meilleure que la glace. بهتر است از بستنی. بستنی در زبان افغانی میگن آیس کریم. من با این واژه چندان موافق نیستم از خاطر اینکه یک واژه انگلیسی است و واژه فارسیشی چیزی که در ایران میگن بستنی است. دیگه واژه دیگه پیدا نکردم اما من بستنی رو ترجیح میدم. ولی بگذاریم از این بحث. لا گلاس یعنی اونم آیس کریم یا بستنی. لا تارت est meilleure que la glace یعنی کیک میوه‌ای بهتر است نسبت به بستنی. La tarte est meilleure que la glace. یک مثال دیگه tes photos sont meilleures que les miennes. tes photos sont meilleures que les miennes یعنی عکس های از تو بهتر است از عکس های از مکده. عکس های از مکده دوباره عکس ها رو تکرار نمیکنه. tes photos sont meilleures que les miennes. les miennes اونمو عکس هاست که تکرار نشده. به جایی که دوباره بگیم
tes photos sont meilleures que mes photos. به جای اینکه بگیم mes photos گفتم les miennes. tes photos sont meilleures que les miennes. یعنی عکس‌های تو از عکس‌های از من کده بهتر هستن. les miennes این چیزا باز یک درس دیگه اینا رو باز توضیح میدیم. ولی اینجا بدانید که منظور از les miennes اونم عکس‌های از من است. دو تا مثال دیگه داخل از دو تا مثال meilleur را به عنوان سوپرلاتیف استفاده میکنیم. جمله اول c'est Ali qui parle le meilleur français. C'est Ali qui parle le meilleur français. یعنی علی است که بهترین فرانسوی رو صحبت میکنه. در اینجا معنای le meilleur یعنی بهترین. وقتی که با ارتیکل استفاده میشه معنایش برای برتریت یک چیز است. C'est Ali qui parle le meilleur français. یعنی بهترین فرانسوی را علی صحبت میکنه. C'est Ali qui parle le meilleur français. در مابین رمضان و حسین جنگ نشوه علی از کلگی کده بهتر صحبت میکنه. جمله بعدی Ces enfants sont les meilleurs élèves de leur classe. Ces enfants sont les meilleurs élèves de leur classe. یعنی ces enfants یعنی بچه هایش هستند les meilleurs بهترین ها les meilleurs élèves یعنی بهترین شاگرد های کلاسشان de leur classe یعنی کلاسشان یعنی بچه هایش بچه های از اون نفر ces enfants sont les meilleurs élèves de leur classe یعنی بهترین شاگرد های کلاسشان هستند. Ce sont ces enfants les meilleurs. Ce sont ces enfants les meilleurs. اونمو جمله را اما دیگه این دفعه élève را استفاده نکرده. گفته ce sont ces enfants les meilleurs. یعنی هستند بچه های از او بهترین ها. Ce sont ces enfants les meilleurs. داخل هر دو قسمت جمله ما هم که دیدین meilleur با ارتیکلی les استفاده شده. les meilleurs یعنی بهترین ها. Ces enfants sont les meilleurs یعنی بهترین های کلاس بچه هایش هستند. Ces enfants sont les meilleurs. voilà. اولی درباره یک کلمه دیگه صحبت میکنیم و اون کلمه است mauvais. وقتی که از کلمه mauvais استفاده میکنی داخل یک جمله mauvais یعنی بد. اگر بخوایی mauvais را به صورتی کمپاراتیو استفاده کنی همیشه میگی plus mauvais. و اگر بخوای mauvais را به صورتی سوپرلاتیف استفاده کنی مثل meilleur وری همیشه ارتیکل را قبلش میگی. le mauvais یا la mauvaise یا les mauvais یا les mauvaises. یا به جای کلمه mauvais میتونی از کلمه pire هم استفاده کنی. le pire la pire یا les pires یعنی بدترین. mauvais و pire معنیش میشه بد و بدترین. اگر با ارتیکل باشه که میشه بدترین و بدون ارتیکل میشه بد. plus mauvais یعنی بد. دو تا مثال داخل دو تا مثال میبینیم. Tu ne peux pas choisir une plus mauvaise solution. یعنی از مابین راه حل ها از اینکه بدتر دیگه نمیتونی انتخاب کنی. یک مثال دیگه la guerre est toujours la pire یا la plus mauvaise des solutions. La guerre est toujours la pire ou la plus mauvaise des solutions. میتونی بگی la guerre est toujours la pire des solutions یا la guerre est toujours la plus mauvaise des solutions. یعنی la guerre یعنی جنگ. جنگ هست همیشه et toujours la pire des solutions یا la mauvaise des solutions یعنی بدترین راه حل. جنگ همیشه بدترین راه حل است. voilà. برای کلمه bien اگر بخوای به صورت کمپاراتیو رو استفاده کنی همیشه میگی mieux. mieux اما معنای بهتر را میده و به عنوان سوپرلاتیو اگر بخوای استفاده کنی همیشه بازم ارتیکل میمانی le mieux. در دو تا مثال با هم میبینیم. il cuisine bien
il cuisine bien یعنی او خوب آشپزی میکنه. il cuisine bien. mais son fils cuisine mieux. mais son fils cuisine mieux یا cuisine mieux que lui. یعنی ولی پسرش آشپزی میکنه بهتر از او کده. mais son fils cuisine mieux یعنی اما پسرش بهتر آشپزی میکنه. cuisine mieux que lui یعنی از او کده بهتر. یک مثال دیگه البته در راجع با امضای جمله قبلی c'est lui qui cuisine le mieux des deux. c'est lui qui cuisine le mieux des deux یعنی اشاره میکنید به یکی از دو نفر یا همون نفر یا پسرش میگی c'est lui qui cuisine le mieux des deux یعنی اینی بهتر آشپزی میکنه از هر دویشان از او دو نفر یعنی از دو نفر و پسرش اینی بهتر آشپزی میکنه. c'est lui qui cuisine le mieux des deux یعنی ای بالاتر است بهترین آشپزی رو ای میکنه. در اینجی mieux با استفاده از article گفته شده. c'est lui qui cuisine le mieux des deux یعنی ای بهترین است بهترین آشپزی رو ای میکنه. یک نکته در رابطه با کلمه mieux بعضی وقتا این رقم هم استفاده میشه مثل داخل از جمله il vaut mieux partir plus tôt pour arriver à l'heure. il vaut mieux partir plus tôt pour arriver à l'heure یعنی بهتر است که زودتر حرکت کنیم زودتر بریم pour arriver à l'heure برای اینکه در سر ساعت برسیم. il vaut mieux یعنی بهتر است که il vaut mieux partir plus tôt یعنی بهتر است که زودتر حرکت کنیم pour arriver à l'heure. il vaut mieux partir plus tôt pour arriver à l'heure. برای کلمه مال هم همون معنای بد میده بعض وقتا معنای درد هم میده. اگر بخوای به عنوان کمپاراتیف استفاده کنی میگی plus mal و اگر بخوای به صورتی سوپرلاتیف استفاده کنی article را قدش میگی le plus mal. مثلا داخل دو تا مثال با هم میبینیم elle chante mal یعنی او خوبش نمیخونه. elle chante mal یعنی صدایش خوبش نیست. elle chante mal یعنی او آواز میخواند خراب او خراب آواز میخواند. elle chante mal. mais sa sœur chante encore plus mal. mais sa sœur chante encore plus mal یعنی اما خواهرش آواز میخواند بدتر. encore plus mal یعنی بدتر. بازم یک جمله دیگه مربوط به جمله قبلی c'est elle qui chante le plus mal. c'est elle qui chante le plus mal یعنی با از دو نفر یکیشون اشاره میکنی و میگی c'est elle qui chante le plus mal یعنی اینی بدتر میخونه بدترین رقم خواندن را اینی میکنه. c'est elle qui chante le plus mal. voilà دوستان این بود درس درباره superlatif. j'espère que vous avez appris des choses et que ce cours vous a plu. En tout cas, je l'espère. Si c'est le cas, n'hésitez pas à appuyer sur le bouton j'aime, partagez ce cours avec vos amis pour que eux aussi puissent en profiter. Je vous dis bon courage, bonne chance pour apprendre ce cours. Si vous avez des questions, des propositions, des suggestions, n'hésitez pas, la partie commentaires est là pour ça. Si quoi? C'est tout. Restez unique, restez curieux. Je vous dis à la prochaine. Ciao et ciao. امشب میخوام مست بشم عاشق یک دست بشم بدون تو هیچ بودم امشب میخوام هست بشم امشب میخوام مست بشم